بالاخره ما آدما یه جایی میرسه که متوجه میشیم خیلی چیزا دست ماها نیست. ماهایی که خودمون رو تامل اختیار زندگیمون میدونیم و اتفاقاتی که میفته رو به شرایط بیرونی نسبت میدیم. ما قرار بوده در این نقطه جغرافیایی و در این زمان به دنیا بیاییم تا خیلی چیزها رو ببینیم و تا وقتی به آگاهی نرسیم چالش‌های زندگیمون تکرار میشه. تا وقتی یاد نگیریم خوشحالی نکنیم برای حتی مردن یک انسان بیگناه. نگیم کی بیشتر زد کی بیشتر خورد. جنگ خوشحالی نداره. ما انسان‌ها در جایی از عمق همه به هم وصلیم. وقتی اون طرف دنیا یک نفر ناامنی و ترس داره، اون ناامنی و ترس یه جوری زندگی منو تحت تاثیر قرار خواهد داد. پس برای همه طلب خیر و آرامش بکنیم و این اول از خودمون شروع میشه که خودمون رو بغل کنیم، ترسمون رو بغل کنیم، ناامنیمون رو بپذیریم. ما خدای زندگی خودمون هستیم و باید دیر یا زود به این آگاهی برسیم که تنها چیزی که دنیا رو نجات میده طلب عشقه، طلب آرامشه. این روزا بیشتر از هر روز دیگه نیاز داریم دعا کنیم و آرامش بخوایم و خودمون رو در آغوش بگیریم، اطرافیانمون رو در آغوش بگیریم و حرفای خوب بزنیم، حرفای مثبت بزنیم. تا حالا هممون متوجه شدیم که کار رسانه ها انتشار دروغ و کذبه. سخته ولی درگیرش نشید. بدونین که خدای زندگی خودتونین و خودتون میتونین معجزه رقم بزنین. ما قدرتمون رو فراموش کردیم و ترس باعث شده قدرتمون رو فراموش کنیم. انقدر ترسوندنه که قدرتمون رو ازمون دزدیده. اول به خودتو بغل کنی، به خودت آرامش و امنیت بدی و وقتی یاد گرفتی این کارو بکنی بشی منشأ عشق برای بقیه. دوستتون دارم. در عشق و آرامش الهی بمونید همتون.